میگه وقتی خدا ازتون راضی باشه نمیذاره غم بیاد سراغتون. آره راست میگه. اسم معلممو نمیپرسین؟ اسمش چیه؟ هانیه خانوم. باشه بدو دیگه بگیر بخواب. قبل خواب میخوام بدونم گوشیم کار میکنه یا نه. آره یه سیم کارت جدید گذاشتم تو گوشید. شماره خودم هم توش سیو کردم. فقط شماره خودتون؟ دیگه شماره کیو میخوای؟ هانیه خانومو، اون دوستمه. شماره اونم سیو کنین. من شماره‌شو ندارم. شماره باباشو دارم. با همون شماره حرف میزنم. خب همونو بدین دیگه. باشه بابا میفرستم. حالا کجا داری میری؟ اینم اتاق خودم. همین الان گفتی تنهایی خوابت نمیبره. الان فکر کنم خوابم میبره. بدجنس.